به یاد رفیدا و هویدای غورمرگ. رادمهر سلیمان. گلویم پر شد از فریاد خونین، دلم می خسبد از اندوهی جانسوز، دلم می گیرد از انسانیت. وای امان از این همه وحشانیت. وای منم اندوهی چشمان رفیدا، منم اندوهی دستان هویدا. منم آخر، منم من، تنی صد لخت و بی جان رفیدا. منم روحی پریشان هویدا. خدایا دستهایش را چی گویم؟ به دست این ناکس خم شد به قصدش، دفاع از خود نکرد آخر. خدایا چرا با دست خود نشکستی دستش؟ چرا با دست خود نشکستی دستش؟ منم اعمال معصومی رفیدا، منم اعمال معصومی هویدا. پر از آیات فریادم، فریاد. دل آگاهان، خداگاهان، من آگاهان. کشد آن قاتلم را، برایش با گناهی کس نبخشاد. برآرید ای عزیزان حکم اعدام. منم روحی رفیدای پریشان، منم روحی هویدای پریشان. بهارم را، خزانم را، تمام روزگارم را گرفتند. خودم را، یک دل امیدوارم را گرفتند. گل لبخندم را بادهای شوم بردند. تبسم از لبان من دراندند. شب و روزی سپیدم را به ابر تیره بستند. کشید ای آدمان با حکم وجدان تجاوزکار من را. کیم من؟ روح ناامن رفیدا یا هویدا؟ کیم من؟ خواهری تو، دختری تو، دختری یک مادر مشتی پری تو، و شاید با مرور سالهای بی تصادف مادری فرزند تاجیک. مادری تو. لطف کن آهم شنو. قاتلم را پیش روی ملت آرید، سرش را سنگ فرش ره گذارید که تاریخ نو و آینده بیند. تنی صد لختم را پیش چشمانش برآرید، پاره های آن تنی صد لخت را بر سری سختش فرارید. بمیرد تا بمیرد، زنده در گورش شمارید، مردهش را به جهنم ها سپارید. لطف کن آهم شنو. کیم من؟ روح ناامن هویدا یا رفیدا؟ خواهری تو، دختری تو، مادری تو.